السلام علیکم قومای گل دوستای گل امیدوارم که جور و صحتمند باشین. امروز که برای شما رسیپی تیکه بوتی رو بردم. زیاد مزدار مایه، زیاد خوشمزه مایه. امیدوارم که رسیپی ما حتما خوشم باید. لازم نیه که شما در خانه منقال داشته باشین اور زمانی باربیکیو باشه باز شما ترای کنین. بعضی وقتا اوتر مشنه که انسان در خانه است اوتر سامانایش نداره لیکن دل انسان که بخواه بس باید که او را پخته کنه اور ضرور ترای کنه. خو از ماما مترسته در این روزا اینج کسته لوکداونی کریسمس هسته از او وجه ایترون نشده که مدل مو بخواه بوری منقال بیری. اینالی کسته برای زی اول ما میخوایم ایره بخش گارنیشینگ تیار کنم. برای زو اول یک ریزه پیسی ادرک گرفتم رندمونو. باز دو دانه سیر گرفتم رندمونو. امید مونم که آوازی مویز رضا شما را دیسترب نکنه. باز منیزی شما اوتر ماس استعمال کنین که کم تیره باشه. منیزی که استعمال اینی ماس را استعمال زیاد تیره اور قصاو نداره. یک کوب استعمال لی یعنی یک پاو در حساب گرام اگر بوگی 2.5 گرام مشنه. بزینی یک خلطه تیکه بوتی مساله زیاد خوب آماده بودک. نمک و مرچی هر چیشی برای اولاتا برای کلانا فول زبردست بودک. بازینی تر منیشی نیم کوب اویل گرفتم. از نیم کوب کم ذره کمتر اویل گرفتم. بعد از او کسته منیشی یک دانه کته سایز لیمو را بگیرین او شیرپوره منیزی شبقه کنین. گوشت را کسته ما گاش ششته بودم اور 1 کیلو بغیر استغان استه اور گاش ششته بودم او شیرپوره رفته بوده. بعد از او بگیرین او را خوب میکس کن اور برای 4 گنته ولی بیلین. اینال شما من گرنین که ای مو منقال نبودک پیش مو از وجه مدره و دخانه متخوده متیار کدره یستی جای زغال را. این شما من گرنین اگو 4 گنته 5 گنته بعد گوشتا فول کسته مرینیت شده. برای سرخ جل کدو کسته ما ٹماٹر بیبی ٹماٹر اور شیملا مرچم گرفتم. همیشه که مو باربیکیو یا میتر تیکه بورتیر که مو تیار مونی همیشه قد چاول هی ترای کده. بعضی دفعه گفتم کم ذره چینج شونه قد پراته بخوری بازو تایم وقت نبودک از وجه ما ریجیمیت پراته استعمال کده بودم که اور فروزن پراته هی موگه تیار کده مایه میتر. بس ما ایر کسته طریقه پخته از ما میتر استه که ما همیشه میگرم منی فراینگ پین کسته اویل ضرور میزنم چرکی کریسپی مایه. بعضی ها متر بلی فرای پین میتر خوش که پختمونه خود از روغن داره و زودتر کم نرم پختموش نزو و جمع منی اویل کسته پختمونم تا که خوب کریسپی مزدار باید. زیاد مزه داده زیاد یک روزی خوب بوده اور حتما امید مونم که برای منقال ما ضرور خنده نمونین. ای تیکه بوتی را که برای باربیک بلی زغال که شما پخته مونین کوشش کن که زیاد پکه نکنین چرکی بس برویشی در مخوره و درونچی خام مونه. امیتر میته خوچ که امیتر زغال در خورده یا گوشتی مرغم پخته شده موره زیاد مزدارم ده بوده زیاد خوب بوده. امید مونم که ای رسیپی ما خوش آمده باشه اور ضرور ترای مونین انشالله. تا بعدن ویدیو خدا حافظ.